تو دنیای ساشا صبحانی ها تو امیر محمد موسوی باش. این گل پسری که میبینید پسر نماینده مجلسه که تهران تو پیک موتوری یه رستوران کار میکرده. چند شب پیش بعد از کلی کار کردن بنزین موتورش تموم میشه و میره تا موتورش رو بنزین بزنه، ولی سر یه جرقه کوچیک موتور شعله ور میشه و تمام بدنش میسوزه. وقتی که میرسوننش بیمارستان پزشکا میگن تمام بدنش کباب شده و کاری از هیچ کسی بر نمیاد و در نهایت فوت میشه. میدونی جالب کجاست؟ که حسابکارش میگه تو روز تشییع جنازه وقتی باباشو دیدم فهمیدم پدرش نماینده مجلس بوده. احسن بهت پسر که کلاه کارگری رو به تاج آقازادگی ترجیح دادی و حاضر شدی کارگری کنی، اما از موقعیت پدرت استفاده نکنی. آقازاده و حلالزاده واقعی تو هستی پسر. بعضی از مسئولا و آقازاده ها باید عکس تو رو بذارن جلوشون و هر روز 100 بار بهت تعظیم کنن. کاش به جای تو آقازاده های بی‌لیاقت و بی‌عرضه میمردن. ای کاش. روحش شاد. به احترامش قلب پایین و قرمز کنید.